سلام، مانی هستم از ویندوز سنتر. امروز میخواییم با هم روند ساخت یک فلش بوتیبل یا یک USB بوتیبل یا بوت شونده رو برای ویندوز 11 با هم ببینیم تا چجوری از این فلش برای نصب ویندوز استفاده کنیم. خب اولین چیزی که نیاز داریم یه فلش USB هست برای حجم حداقل 8 گیگابایت و یا بیشتر، و اینکه فرمتش هم باید FAT32 باشه. برای نمونه وقتی میریم توی مای کامپیوتر یا دیس پی سی میبینیم که من اینجا یه فلش 8 گیگ دارم و میتونیم اینو خودمون فرمت کنیم به راحتی با FAT32، یا اینکه بذاریم این برنامه این روند رو، برنامه‌ای که باش معرفی میکنم اسمش از میدیا کریشن تولز، این کار رو برای ما انجام بده. خب همینجور که ببینیم من این فلش رو فرمت کردم و درایو ای ما اینجا همین فلش 8 گیگ هست که حداقل استاندارد مورد نیاز برای استفاده است. خب کار دیگه که باید بکنیم اینه که بریم تو سایت بیم مثلا و سرچ کنید ویندوز 11. مسلما گزینه اول گزینه دانلود ویندوز 11 از سایت خود مایکروسافت هست و ما اینجا چند تا گزینه داریم: ویندوز 11 اینستالیشن اسیست و کرییت ویندوز 11 اینستالیشن میدیا. ما چیزی که احتیاج داریم گزینه دوم هست، چون ما میخوایم یک در واقع میدیا داشته باشیم برای اینکه بتونیم از طریق اون ویندوز رو نصب کنیم. خب چیزی که پیشنهاد میده یک USB هست و یا یک DVD 8 گیگ. خب برای اینکه در حال حاضر دیگه خیلی DVD رایج نیست و به خصوص پیدا کردن DVD خام 8 گیگ هم زیاد آسون نیست و در واقع دور ریختن پوله، چون دیگه استفاده ازش نمیشه، به صورت DVD رایتر خیلی زیاد نیست، و برای همین گزینه ساده تر استفاده از یک فلش USB 8 گیگ و یا بیشتر هست که به راحتی در اختیار همه هست و میتونی از اون برای ساختن یک فلش ویندوز 11 استفاده کنید. خب و بعدن هم بعد از اینکه نصب ویندوز تمام شد میتونی خب به راحتی فرمتش کنید و دوباره از فلش به حالت عادی استفاده کنید. برای این کار ما اول باید این برنامه ویندوز 11 اینستالیشن میدیاشو دانلود کنیم. روی دکمه دانلود کلیک کنید و بعد از اینکه دانلود شد میریم به فولدر و میبینیم که یک فایلی هست به نام میدیا کریشن تولز ویندوز 11.23.H2 که در واقع میشه آخرین نسخه ویندوز که 2023H2، یعنی نصفه نیمه دوم یا سکند هاف ویندوز سال 2023 هست که در حال حاضر آخرین نسخه ویندوز 11 هست تا H1 2024 بیاد یا نیمه اول 2024. خب ما این فایل رو دبل کلیک میکنیم تا اجرا بشه. خب مسلما از ما میخواد که تایید کنیم که این فایل اجرا بشه. بله تاییدش میکنیم. من پنجره های دیگر میبندم که دیده این پنجره آسان تر باشه. ترم آف یوزش هست که ما باید بخونیم و اکسپت رو میزنیم. بعد از ما میخواد که انتخاب کنیم که آیا ما میخواییم کدوم نسخه ویندوز دانلود بشه. با توجه اینکه من این ویدیو رو دارم رو ویندوز 11 نصب میکنم، خودش میشناد میگه آیا ریکامندد باشه با تمام تنظیماتی که روی این کامپیوتر هست، یا اینکه من میتونم اینو وردارم و خودم تغییر بدم نسبت به زبانی که روی اون ویندوز نصب هست یا حالا ویندوز 11، چون ویندوز 11 ادیشناش با هم توی یک باندل هست، در واقع ویندوز هوم، پرو، پرو ان همشون توی یک باندل هست، دیگه نیازی هم به انتخاب ادیشن در هنگام ساخت فلش نیست و شما بعد از اینکه سریال نمبر رو وارد میکنید خود به خود انتخاب میشه اون نسخه‌ای که شما سریال نمبرش رو دارید. خب پس ما با زبان انگلیسی یونایتد استیتس و ویندوز 11 پیش میریم. اینجا از ما میخواد که بپرسه شما میخواین اینو کجا داشته باشین، یا روی USB فلش درایو یا روی فایل ایزو. فایل ایزو در واقع فایل بوت ویندو، بوت DVD هست. شما میتونید این رو تبدیل کنید به USB و یا DVD، بعدا میتونید در واقع برنش کنید. برنامه های دیگه هست که تو ویندوز سنتر معرفی کردیم مثل روفوس که میتونه این کار انجام بده و حتی فایل ایزو رو تبدیل به فلش بوتیبل کنه که لینکش رو من توی این پست میذارم. خب ما میخواییم با USB فلش درایف پیش بریم و خودش هم اینجا میگه که ما حداقل به 8 گیگابایت فضای خالی نیاز داریم.
من اینو گزینه انتخاب میکنم و خودش به صورت هوشمند درایو ای منو پیدا کرده که ریموور درایو هست یا همون فلش هست که قابلیت ریموویبل شدن یا جدا شدن از ویندوز داره. خب وقتی هم که من بخوام کانفرم کنم که آیا این درست هست، میام میبینم بله درایو سی که درایو ویندوز من هست، درایو دی که آرشیو من هست و درایو ای درایویه که یو اس بی درایو من هست و در واقع در حال حاضرم خالی هست. خب مطمئن میشیم که جای دیگه ای رو فرمت نمیکنه یا جای اشتباهی نمیریزه، یا اگه دو تا فلش همزمان به کامپیوتر وصله یا حتی مموری وصله به کامپیوتر مموری استیک، میبینیم که نه ما میخوایم روی درایو ای یا اون فلشی که مد نظرمونه بریزیم. خب با انتخاب درایو ای من دکمه نکست رو میزنم و اینجا منتظر میشیم تا کامپیوتر فایل اوریجینال ویندوز 11 رو از سایت رسمی مایکروسافت که از همونجا داریم دانلود میکنیم دانلود کنه و این فرایند بسته به سرعت اینترنت شما میتونه از چند دقیقه تا چندین ساعت طول بکشه. خب این کاملا بسته به سرعت اینترنت هست، الان اینجا اینترنت پر سرعت هست و این روند سریعتر انجام میشه، ولی انتظار نداشته باشین که همه جا همچین سرعتی رو روی سرعت دانلود داشته باشین. خب بعد اینجا کمی صبر کنیم، من این ویدیو رو کمی سریعتر به جلو میفرستم و تا به مرحله آخرش برسیم وقت ویدیو اینجا گرفته نشه. خب توی مرحله که میبینید دانلود انجام شد و حالا داره در واقع اطلاعاتی که دانلود شده رو روی فلش ما میریزه و مدیای ویندوز 11 رو تولید میکنه، در واقع فلش بوتیبل ویندوز 11 رو تولید میکنه. این فرایند خب تقریبا همه جا با همین سرعت پیش خواهد رفت. فرایند کپیه، بسته به سرعت پورت یو اس بی تون که آیا یو اس بی 2 هست یا یو اس بی 3 هست، یو اس بی 3.1 هست و یا اینکه آیا فلش شما این قابلیت رو داره، این فرایند به این سرعت پیش میره. تو این بخش روند کپی شدن فایل از روی ویندوز روی فلش رو داریم. اگر تو این بخش دچار مشکل شدید یا اروری گرفتین، حتما چک کنید که فلشتون قابلیت فرمت شدن داشته باشه. یک بار به صورت لو لول فرمتش کنید که شاید نزدیک 5 تا 10 دقیقه طول بکشه. در واقع مطمئن باشید که اون فلش یو اس بی که به کامپیوتر بسکنید تا مایکروسافت با این برنامه روش ویندوز 11 رو به صورت بوتیبل بریزه، آماده این کار باشه. در این صورت هیچ اروری بهش بر نخواهید خورد، بخاطر اینکه خود مایکروسافت چک میکنه که فایلی که از اینترنت دانلود شده کاملا پکتاش سالم باشه و اگر توی روند در واقع بعد از 50% این سمت شما دیدید که به اروری برخوردین، احتمال خیلی زیاد احتمال ایراد توی فلش هست، در واقع توی سخت افزار یا رو تنظیمات مثل فت 32 و یا اینکه لو لول فرمت شده یا نشده، ایراد دیگه ای نمیتونه باشه. شما همچنان میتونید این بخش رو جلو بزنید تا بخشی که به 100% برسه و بعد از اون ما فلش رو آماده خواهیم داشت. حالا من سعی میکنم که توی مدت اطلاعاتی هم راجع به بایوس به شما بدم. شما بعد از اینکه این فلش رو به صورت بوتیبل ساختین، بسته به لپتاپ یا کامپیوتری که میخواین اون رو روش نصب بکنید، باید وارد بوت منیوی
سخت افزارتون بشین که گفتم میتونه تبلت باشه، لپتاپ باشه یا پی سی عادی باشه، به همه این همه اینا با توجه به برند مادربردتون یا برند لپتاپتون وارد شدن به بوت منیوشون فرق داره. عموما شما با دکمه F11 یا F9 و F10 یکی از اینا وارد بوت منیو میشه و میتونید انتخاب کنید، حتی بدون اینکه وارد بایوس بشید انتخاب کنید که کامپیوتر کدوم سخت افزار رو برای هارد دیسک اول بشناسه، که خب شما برای اینکه از رو فلش بوت کنید باید اون مموری فلشتون رو به عنوان گزینه اول انتخاب کنید. و ترجیحاً هم پیشنهاد میکنم برای نصب اولیه ویندوز پارتیشن های دیگه‌تون رو اگر مثلا شما دو تا هارد دیسک یا سه تا هارد دیسک دارین وردارید، فقط کابل SATAشون یا کابل برقش رو قطع کنید تا موقع نصب ویندوز سختتون نباشه. اگر خیلی حرفه‌ای نیستین تو این فرایند بهتره که اونا رو قطع کنید تا مطمئن بشین اتفاقی هارد دیگه ای رو در واقع پاک نمی کنید یا پارتیشن دیگه ای رو از دست نمیدین. اینا در واقع یه سری ترفندهایی که من بعدا تو ویدیوهای با دیتیل بیشتر توی نصب خود ویندوز هم به شما سعی میکنم که به صورت ویدیویی نشون بدم، ولی تو این ویدیو ما میخوایم فقط فرایند ساخت فلش بوتیبل رو داشته باشیم. در ویدیوهای آتی همینجور که توی مقالات ویندوز سنتر هست و به صورت جزئی و دیتیل کافی توضیح دادیم، به صورت ویدیویی هم توضیح میدیم که این فرایند برای شما بسیار ساده باشه و بتونید راحت خودتون ویندوز 11 12 یا هر نوع ویندوز دیگه‌ای که خواهد اومد رو بتونید خودتون نصب کنید. البته اینم باید بگم که نصب ویندوز 11 به مراتب آسان‌تر از ویندوز 10 و همینجور ویندوز 8 و همینجور به ترتیب ویندوزها دارن آسان‌تر میشن، چون یه سری از مراحل رو دیگه مایکروسافت خیلی اجباری نمی‌کنه توی نصب ویندوز، واسه همین هم خیلی ساده‌تر شده. تنها مرحله‌ای که هست که خیلی بقول معروف مهمه که مراقب باشید مرحله پارتیشن بندی و فرمت کردن درایوتون هست. اگه فقط یه پارتیشن سی یا اون هارد اولتون باشه خیلی ریسکی نداره، چون میدونید که اون پارتیشنتون میخواییم پاک کنید و جابجا کنید. در واقع اگه یه هارد دیسک باشه، اگه پارتیشن بندی کردی هاردتون رو، باید فقط درایو سی تون رو پاک کنید و به پارتیشن دیگه کاری نداشته باشه. این یه نکته. نکته دیگه هم اینه که باید در نظر داشته باشید که ویندوز 11 برای نصبش به اینترنت نیاز داره. در واقع این یکی از ملزمات نصب ویندوز 11 هست. خب اگر کامپیوترتون لن نداره یا کابل شبکه نداره یه خورده فرایند سخت‌تره، چون باید درایور وایرلستون رو چه برای لپتاپ چه برای پی سی ویندوز بشناسه، وگرنه یه خورده سخته برای اینکه کانکت بشین به اینترنت تا مراحل ویندوز 11 و ستاپش رو کامل کنید. برای نصبش هم شما نیاز به سریال نمبر ندارید، چون موقعی که روند نصب انجام میشه شما میتونید گزینه I don't have product key یا سریال نمبر رو انتخاب کنید و بعد این فرآیند ادامه پیدا میکنه و الزامی نیست در زمان انجام نصب اینو داشته باشین، چون به صورت 30 روز میتونید به صورت رایگان از ویندوز استفاده کنید. تو این مدت هم وقت دارید که سریال نمبرتون رو بخرید و روی کامپیوتر نصب کنید تا ویندوزتون به قول معروف جینیون بشه و اوریجینال بشه. خب میبینید که 94% در واقع 95% شد این نصب انجام شده و در واقع در مرحله آخرش هستیم. این مراحل به زودی تموم میشه و ما یک فلش بوتیبل داریم. حالا این مرحله آخر رو با هم مرور میکنیم تا ببینیم چجوری این فلش کار میکنه. میبینید 99% منتظر 1% آخرش میمونیم که اگر ساکسسفول باشه و موفقیت آمیز در واقع ما یک فلش بوتیبل ویندوز 11 داریم از نسخه 23H2، یعنی این که 2023 نیمه دوم سال، چون ویندوز همونجور که میبینید سالی دو بار آپدیت میشه و 23H2 یعنی آخرین آپدیت رسمی حال حاضر که ما الان توی ژانویه 2024 هستیم.
بله. خب همینطور که میبینید اینجا اعلام میکنه Your USB flash drive is ready. پس فلش ما آماده است و ما اینو اگر ببندیم تمام فایلایی که به صورت کش این برانور ساخته بود پاک میکنه و اگه ما روی دیس پی سی بریم میبینیم که بله ما یک فلش بوتیبل داریم که حدوداً 5 گیگش استفاده شده و 2.23 گیگابایت هم همچنان خالی داره. خب این آموزش به این صورت بود که ما با هم داشتیم. من توی ویدیوهای بعدی سعی میکنم که روند استفادهش رو بدم. این ویدیوهای بعدی خورده سخت‌تر خواهد بود برای که اسکرین ریکوردینگ در حالت نصب ویندوز خورده پیچیده میشه، ولی من سعی میکنم این ویدیو رو تولید کنم. با ما همراه بشین. اگه سوالی دارید حتما تو بخش کامنت ها بپرسین. خوشحال میشم سابسکرایب کنید و باعث میشه که من بتونم راحت‌تر برای تولید ویدیوهای بیشتر وقت بذارم و بیشتر بتونم ویدیو تولید کنم توی محتوای آموزش‌های ویدیویی ویندوز و کلیه محصولات مرتبط مایکروسافت. امیدوارم که شاد و پیروز باشین. تا ویدیوی بعدی، بدرود.